طبق معلومات سازمان عمومی جهانی تندرستی در جهان شماره گرفتاران به نمود نوی کرونا کووید 19 به بیش از 935 هزار نفر رسیده. تعداد شفا یافتگان از 194 هزار کس و فوتیدگان از 47 هزار تن گذشت. با حالت صبح 2 اپریل در دولت‌های اعضای اتحاد دولت‌های مستقل از جمله در روسیه 2777 حالت، اوکراین 794، ارمنستان 571، مالداوا 423، قزاقستان 402، آذربایجان 359، بلاروس 263، ازبکستان 181 و قرقیزستان 111 حالت سرایت‌یابی آشکار گردید. در همه این دولت‌ها شماره بیماران شفا یافته نیز روز از روز می‌افزاید. مثلا تا این دم در روسیه 190 نفر، بلاروس 53، ارمنستان 31، آذربایجان 26، قزاقستان 26، مالداوا 23، اوکراین 13، ازبکستان 12 و قرقیزستان 3 نفر شفا یافته به منزل زیست برگشتند. در برابر این در روسیه 24 حالت، اوکراین 20، آذربایجان 5، مالداوا 5، ارمنستان 4، قزاقستان 3، ازبکستان 2 و بلاروس 2 حالت فوت بیماران گرفتار کرونا ویروس به قید گرفته شد. باید تذکر داد که میان دولت‌های آسیای مرکزی و اتحاد دولت‌های مستقل تنها در تاجیکستان و ترکمنستان تا امروز یگان حالت سرایت کرونا ویروس به قید گرفته نشده است. در افغانستان همسایه شماره مبتلایان به کرونا ویروس زیاد شده 237 نفر را تشکیل می‌دهد که 5 نفر آنها شفا یافته، 4 تن دیگر وفات کرده اند. در جهان از روی شماره آدمانی که به این ویروس مبتلا شدند، ایالات متحده آمریکا در جای اول قرار دارد. تعداد مبتلایان در ایالات متحده 217175 نفر را تشکیل می‌دهد. ایتالیا در جای دوم بوده، در آن تا امروز 110574 حالت به قید گرفته شده است. ایتالیا مملکت اروپایی است که در آن شماره فوت بلند از کرونا ویروس به قید گرفته شده، آن 13155 نفر را تشکیل می‌دهد. اسپانیا از روی شماره سرایت یافتگان در جای سوم قرار گرفته، در آن 104118 نفر مبتلای کرونا ویروس شدند. بار دیگر خاطررسان می‌شویم که حالا تمام جهان با کووید 19 مبارزه می‌برد. در جهان قریب کشوری نیست که در آن این نمود بیماری وجود نداشته باشد. از میان 53 کشور منطقه، تاجیکستان و ترکمنستان 2 کشوری هستند که در آنها یگان حالت گرفتاری با کووید 19 به قید گرفته نشده است. ابراهیم نعمت، سعدی میرزا، جهانما.